مسئله 2.11. این مسئله میگه که به یک تاوری، به یک برجی 2 کابل متصله که توی نقطه آ این اتصال برقرار شده، یکی کابل آبی و یکی کابل آسی. میگه که کشش تو کابل آبی هست 8 کیلو نیوتن و کشش در کابل آسی رو اگه مقدارش رو با تی نشون بدیم، این مقدار رو طوری پیدا کنید که برآیند این 2 نیروها یک نیرویی بشه به سمت پایین، عمود کامل به سمت پایین، و خود این برآیند رو هم پیدا کنیم. خب برای این منظور میایم 2 نیروها رو تجزیهش میکنیم. نیروی تی رو تجزیهش میکنیم به مؤلفه افقی و مؤلفه عمودیش. نیروی تی رو تجزیهش بکنیم به مؤلفه افقی و مؤلفه عمودی. نیروی 8 رو هم تجزیهش میکنم به مؤلفه افقی و مؤلفه عمودی. و قاعدتا اگر قراره برآیند این 2 نیرو در جهت عمود رو به پایین باشه که جمع این 2 مؤلفه بشه، مؤلفه های افقی این 2 باید همدیگه رو خنثی کنن. پس اول من برم زوایا رو پیدا بکنم که بتونم این مؤلفه های افقی و عمودی رو کامل پیداش بکنم و بعدش این مقادیر رو حسابش کنیم. خب برای پیدا کردن زوایا من میام و این زاویه رو اسمش رو میذارم، این زاویه رو اسمش رو میذارم مثلا تتا و این زاویه اینجا رو هم اسمش رو میذارم آلفا. خب تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابلش که هست 30 متر به ضلع مجاورش به این طول که هست 50 متر و میتونیم تتا رو با حساب کردن تانژانت معکوس مقدارش رو پیدا کنیم. تتا مقدارش میشه نسبت 30 به 50، تانژانت معکوسش میشود 30 ممیز میشه 31 درجه. میشه 31 درجه. خب تانژانت آلفا رو حالا حساب کنیم. تانژانت آلفا میشه نسبت ضلع مقابلش که هست 40 متر به مجاورش که هست چقدر هست؟ یه 30 تا یه 20 تا 50 متر. پس نسبت 40 به 50. از این رابطه هم میتونیم مقدار آلفا رو حساب کنیم، یعنی 40 تقسیم بر 50 تانژانت معکوسش این هم میشه 38 و 7 درجه. خب تتا رو حساب کردیم، آلفا رو هم حساب کردیم. حالا توی مؤلفه‌های افقی این 2 رو با هم مساوی قرار بدیم چون باید همدیگه رو خنثی بکنن. مؤلفه افقی تی میشود تی کوسینوس تتا کوسینوس 31 درجه بایستی با مؤلفه افقی 8 کیلو نیوتن که میشود 8 سینوس آلفا 38 و 7 برابر باشه. خب از این رابطه میتونیم تی رو مقدارش رو حساب کنیم. میشه 8 ضرب در سینوس 38 و 7 تقسیم بر کوسینوس 31 درجه. تی مقدارش میشه 5 ممیز 83 کیلو نیوتن. خب حالا میتونیم مجموع مؤلفه های عمودی این 2 که بردار آر رو به ما میده رو هم حساب کنیم. یعنی بردار آر میشود، خب مؤلفه عمودی بردار تی که میشود تی سینوس تتا، مقدار تی رو هم داریم 5 ممیز 83 ضرب در سینوس تتا رو هم داریم 31 درجه به اضافه مؤلفه عمودی 8 کیلو نیوتن میشه به اضافه 8 ضرب در کوسینوس آلفا. 8 ضرب در کوسینوس آلفا رو هم داریم 38 و 7. خب این رو حساب کنیم مقدارش رو 5 و 83 ضرب در سینوس 31 درجه به اضافه 8 ضرب در کوسینوس 38 و 7 می شود 9 ممیز 25 کیلو نیوتن. این هم مقدار بردار آر یا برآیند این 2